هیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. 4 تا ساعت QCY رو می‌خوایم تا آخر این ویدیو بررسی کنیم. 2 تاشون صفحه دایره شکل دارن و 2 تا از ساعت‌ها صفحه مربعی. اولین نکته‌ای که باید توجه بکنی اینه که ساعت دایره‌ای می‌خوای یا ساعت مربعی. حالا بین ساعت دایره مربعی انتخاب کردی، بازه قیمتی هم مشخصه، مثلا 1,500,000. تو برند QCY مدلی که داریم GT و GT2، البته یه 200-300 تومن اختلاف قیمت داره. حالا اگه طرفدار ساعت مربعی هستی میشه GS و GS2، باز 1,500 1,700. این 4 تا ساعت تو بازه زیر 2,000,000 تومن قرار میگیرن که پرفروش‌ترین بازه قیمتی بازاره و ما می‌خوایم که بررسیشون کنیم تا اگه نقاط ضعف مهمی دارن بهتون بگیم، یه راهنمای خرید مناسب داشته باشید تا حتما هیلاتلی شید. با ساعت‌های صفحه گرد شروع می‌کنیم، GT و GT2. چون GT روشن نشد دیگه ما یکی دیگه نیاوردیم که تست بکنیم، اینو کلا توی جاهایی که قراره داخلش رو تست بکنیم حذف کردیم. GT2 به محض اینکه روشن میشه چیزی که جلب توجه میکنه صفحه نمایششه. صفحه نمایش آمولد که رنگ و نور توش خیلی شارپ و شادابه و شدت روشنایی تصویر هم خیلی بالاست. 1000 نیت روشنایی تصویرشه، تراکم پیکسلی 326 ppi و در مجموع صفحه نمایشی که شما رو جذب خودش میکنه. مشخصات صفحه نمایش GT هم دقیقاً همینه و هیچ فرقی نداره. فقط توی قسمت حاشیه صفحه نمایش که بازم ابعاد حاشیه یکسانه، توی GT2 اومدن یه زرنگی انجام دادن و این یه طراحی بزل مانند به کار بردن تا این حاشیه خیلی خوشگل‌تر به نظر برسه و اونطوری مشکی ساده و تو چشم نباشه. چون صفحه نمایش نقطه قوت اصلی این ساعته به نظر من، 2 تا مشخصات دیگه هم میخوام راجعش بگم. یکی اینکه 72% صفحه نمایش اسکرینه و این درصد تقریبا درصد بالاییه. یکی هم که رزولوشن تصویر 466 در 466 که اینم تو این بازه قیمتی باز عدد بالاییه. از نظر صفحه نمایش GT2 که روشن و ما تونستیم تست بکنیم، باید بگم که ساعتیه که تو این رنج قیمتی کاملا راضیتون میکنه و حتی یه لول بالاتر از قیمتیه که داره. یعنی یه ساعتیه که از نظر میزان نور حتی تو طول روز، یعنی زیر نور آفتاب هم میتونه خیلی عملکرد خوبی داشته باشه. از نظر رنگ و لعاب و تصویر هم خیلی خوبه. نرخ رفرش ریت تصویرش هم 60 هرتزه که عدد متوسط مناسبی. یه نگاهی به فریم و طراحی بند ساعت‌ها می‌خوایم بندازیم. توی GT2 2 تا دکمه استفاده شده. یک کرون که بالاتر قرار گرفته و به کمک اون میتونید هم اسکرول بکنید، هم میتونید که وارد چیزی بشید. یه دکمه بیزی شکل هم پایین قرار گرفته، پس کلا عملکرد به واسطه دکمه‌های بیشتر راحت‌تره. جنس بدنه از جنس استیل و بند سیلیکونی داره. بند سیلیکونیش خیلی ساده نیست، یه حاشیه کمی این گوشه‌ها اومده کار کرده یک کمی متفاوتش بکنه و این قسمت ساعت هم اومده پر در نظر گرفته تو فریم. اتصالش واسه همین به بند سیلیکونی جذاب‌تره. کلا ساعت یه مقدار یوغورتر به نظر میرسه، احساس میکنید سایزش بزرگتره. اما GT خالی فقط یه دونه کرون داره، دیگه خبری از اون دکمه بیزیه نیست و این قسمت اتصالش به بند سیلیکونی هم همینطوری که میبینید خالیه و اتصال پین مانندش خیلی تو چشمه. این باعث میشه که ساعت کوچیک‌تر و جمع و جورتر هم به نظر برسه و اون استایل خاص اون GT2 رو نداشته باشه. بند سیلیکونیش هم دیگه ساده تر از این نمیتونه طراحی کنه دیگه. دیفالت بند سیلیکونی ساده اینه. داشت این ساعت خاموش از دستم میفته. خب بریم تو دل ساعت رو ببینیم که چه سنسورایی داره و قراره چه کاری واسه اون انجام بده. ضربان قلب اندازه‌گیری میکنه، اکسیژن خون رو میسنجه، کنترل کیفیت خواب رو داره و میتونه میزان استرس شما رو هم بفهمه. اما بریم سراغ عیبایی که تو این داستان داره. مثلا تو قسمت خواب، اگه خوابتون زیر 3 ساعت باشه یا اگه تو حرکت باشه، کلا اصلا نمیتونه بفهمه که شما خوابیدید، یعنی کلا تعطیله دیگه، یعنی چرت‌های وسط روز و خواب کوتاه رو تشخیص نمیده. دومین مسئله اینه که حتی خودش اعلام میکنه که داده هایی که به عنوان حالا مثلا ضربان قلبی اکسیژن خون میده استفاده پزشکی نمیتونن داشته باشن، پس این داده ها خیلی دقیق نیستن و تو این بازه قیمتی درسته که این عملکرد داره و این سنسور وجود داره، باید در نظر بگیریم که همیشه یه درصد خطای کوچیکی وجود داره. میریم تو دل GT2 یه چرخی توش بزنیم و یک کم حس و حالی که داریم رو بهتون بگم. شما میتونید از بین 5 تا حالت مختلف منو اون یکی دوست دارید انتخاب کنید. توی GT خالی 3 تا حالت منو هست که میتونید بینشون انتخاب بکنید. حالا من سرعت عملکرد رو تقریبا مناسب میبینم. نمیتونم بگم خیلی سریع و خفنه، ولی خیلی لگ و باگ خاصی نداره و توی این رنج قیمت یه سرعت متوسط و مناسبه. وقتی که روی آیکونا دارم دقت میکنم، آیکونا از نظر ظاهری هم خوب طراحی شدن. کار گرافیکیش و حالا اون شکل و شمایلی که وجود داره
بد نیستش. تو قسمت در واقع سرعت عملی که توی تغییر منوها بک زدن و توی وارد شدن به یه صفحه جدیدم هست، سرعت عملکرد مناسبی داره. یکی از حسناش اینه که منوی فارسی داره و شما میتونید کل تنظیمات ساعتتون رو به زبان فارسی انجام بدید. نوتیفیکیشن یا پیام فارسی هم طبیعتاً براتون بیاد پشتیبانی میکنه و از این نظر خب این یه حسنه که داره. هر دو ساعت بلوتوث کال یا تماس و مکالمه رو دارن و به واسطه داشتن اسپیکر حتی میتونید باهاشون موزیک هم پلی بکنید. البته حافظه داخلی برای ذخیره سازی موزیک ندارن، فقط همون اتصالی که به گوشی هست میتونه به عنوان یه اسپیکر هم عمل بکنه. تو قسمت ورزش‌ها 100 تا حالت ورزشی تقریبا هست که توی هر دو بازم یکسانه، اما تو جی تی 2 چون یه دکمه جدا داره، با این دکمه پایینی بیزیه که بزنید وارد این قسمت میشید و میتونید بین حالت‌های مختلف انتخاب بکنید و انتخاب که کردید خب بر اساس اون میاد مصرف کالری رو حساب میکنه. بعضی از حالت‌های ورزشی که داره دقیق‌تر با داده‌های بیشتر، بعضی تقریبا هیچ داده‌ای توش وجود نداره و فقط یه استارت و فینیشه و همینطور یه تایمی واسهتون میگیره، دیگه کار دیگه‌ای انجام نمیده. قابلیت صفحه نمایش همیشه روشن هم ویژگی مشترک بعدیه که تو هر دو ساعت وجود داره و میتونید از این قابلیت استفاده کنید. اگه از این قابلیت استفاده بکنید 2 تا 3 روز باتریشون تقریبا نگه میداره، اما تفاوت‌ها از اینجا شروع میشن. توی استفاده معمولی یا بیسیک مودی که خودش اسمشو میذاره، شما از این ساعت جی تی میتونید ماکسیموم 10 روز استفاده کنید، اما از ساعت جی تی 2 میتونید 15 روز استفاده کنید. جالبه که بدونید بیسیک مودی که خود برند میگه منظورش اینه ساعت حتی به گوشی متصل هم نباشه، هیچ کدوم از سنسورها یا مانیتورینگ ها روشن نباشن و فقط این ساعت همینجوری رو میز باشه. حالا به فرضم شما اینطوری کنید ساعت رو نگاه کنی و بذاری سر جاش. اما با یه استفاده معمولی تر، یعنی وقتی که به گوشیت متصله، این ساعت جی تی رو میتونی حدوداً 4 روز استفاده بکنی، اما جی تی 2 رو تقریباً 8 روز میتونی استفاده کنی. این اولین تفاوتی که مهمه و نشون میده که جی تی 2 ارزش خرید بیشتری داره به خاطر باتری قوی تری که توش به کار رفت. تفاوت بعدی یه مقدار عجیبه و اونم استاندارد مقاومت در مقابل رطوبت و آبه. این بار جی تی قوی تره، IPX8 داره و شما میتونید که به عنوان یه ساعت ضد آب تا یه عمق مشخصی ازش استفاده کنید. اما GT2 IPX7 یه لول استانداردش پایین تره و خودش هم میگه که برای شنا کردن و برای کلن آب اصلا نمیتونید استفاده کنید. خیلی عجیب به نظر میرسه و اینجاست که گاهی وقتا من میگم همه مشخصاتی که برندها اعلام میکنن خیلی واقعی نیست. گاهی وقتا تجربه و زمان استفاده بعضی چیزها رو نشون میده. واسه همین من هر دوی این ساعت‌ها رو در حد ضد رطوبت در نظر میگیرم. میریم سراغ GS و GS2، ساعتایی که صفحه‌شون مستطیل شکلن و کمی طولشون نسبت به عرضشون بیشتره. پس خیلی شبیه اپل واچ مربع کامل نیستن. GS صفحه نمایش TFT داره. با اینکه TFT رنگ و نور توش خیلی بد نیست و به نظرم مناسبه. رزولوشن تصویر رو سایت خودش 2 جای مختلف 2 تا عدد مختلف نوشته، منم دیگه به خاطر همین رجوع نمی‌کنم بهشون. ببینید که انتظار از یه برند تا چه حدی باید بیاد پایین که رو سایت خودش حتی نتونه رزولوشن یه ساعت رو درست بیان. اما GS2 صفحه نمایش آمولد داره و واقعیت اینه که کیفیت صفحه‌ش هم خیلی خوبه. یه مقدار صفحه کرو شده و اینو شما روی دستتون شاید احساس نکنید، ولی به محض اینکه دست بکشید روش یا تو این زاویه نگاه کنید میبینید که این کرو بودن کمی جلوه ساعت رو متفاوت کرده. سایز صفحه‌های نمایش هر دو خیلی بزرگه و اگه طرفدار ساعت‌هایی هستید که کمی بزرگتر از حالت معمولی باشن، این ساعت‌ها به دردتون میخوره. 2 سایز صفحه نمایش GS و 1.96 سایز صفحه نمایش GS2. جالبه که نسبت تصویر هم توشون بالاست، 78 و 79%، عددهایی که نشون میده چقدر حاشیه صفحه نمایش کمه. تنها باگی که به نظر من وجود داره اینه که توی GS حاشیه صفحه نمایش منظم نیست، قسمت پایین بیشتر از بقیه قسمت هاست، اما تو GS2 همه جا تقریبا به یک اندازه است، بالا و پایین کمی از چپ و راست بیشتر هستن، ولی منظم بودن یا وسط بودن صفحه نمایش به چشم میاد. بند ساعت GS2 سیلیکونی متفاوتیه و هاشورای اوریبی روش کار شده که کمی جلوه بند رو متفاوت کرده و واقعا هم شیک تره. دوباره GS معمولی بند سیلیکونی دیفالت داره و نحوه اتصال به
قسمت خود فریم هم کاملا متفاوته. توی GS2 یک کمی اینجا یه بدنه متال مانند یا فلزی مانند اومده پایین‌تر و صفحه نمایش یه لول کوچیک بالاتر قرار گرفته و در نهایت رسیدیم به بند که به نظرم ترکیب خوشگل‌تر و جذاب‌تری استفاده شده. ولی دکمه هاشون هم نکته مهم متفاوت بعدیه. یه دونه کرون داریم و یه دونه دکمه توی GS2، اما توی GS یه دکمه بیزی خیلی دراز که تقریبا تمام سمت راست رو گرفته و همه کار رو دیگه با اون میتونید انجام بدید. همین دکمه رو میزنیم، وارد منوی GS میشیم و شروع میکنیم به کار کردن باش. اولین چیزی که به نظرم میرسه اینه که سرعت مناسبی داره و بازم تو این رنج قیمت نمیتونم ایراد خاصی ازش بگیرم. اینجا که دارم تو صفحات مختلف چرخ میزنم و ورق میزنم، TFT بودن صفحه تو بعضی صفحات یا بعضی جاها خودشون نشون میده و نشون میده که اون رنگ مشکی عمق خیلی زیادی نداره یا مشکی خالص نیست. اما تو GS2 همین الان بخوام یه مقایسه بکنیم، مشکی واقعا مشکی سیاهه و متفاوت بودن صفحه نمایش اینجا خودشون نشون میده. الان که دارم مقایسه میکنم، اگه دیگه خیلی بخوام حساس باشم و موشکافانه نظر بدم، یه اپسیلون سرعت عملکرد توی GS2 بیشتره، ولی اصلا به این معنی نیست که این خیلی کنده. از نظر ویژگی سلامتی و ویژگی ورزشی که اصلا شبیه قبلیان، تنها تفاوت مهم اینه که GS استرس رو نمیتونه بسنجه، وگرنه همه ضربان قلب، اکسیژن خون و حالا کنترل کیفیت خواب رو دارن. بیشتر از 100 تا حالت ورزشی دارن که بین اونا میتونید انتخاب بکنید و دوباره چیزی که در رابطه با GT و GT2 گفتم صدق میکنه. دقت اینا خیلی بالا نیست و درصدی از میزان خطا رو باید در نظر بگیرید و به عنوان داده‌های پزشکی نمیتونید بهشون اکتفا کنید. میتونید زبان فارسی رو توی پیام‌ها داشته باشید و هیچ نگرانی بابت اینکه پیام‌ها مربع میان ندارید، ولی ایموجی‌ها رو همچنان نمیتونید ببینید و جالبه که هر دو رو میتونید حتی تنظیمات یا منو اصلی رو هم فارسی بکنید و اینطوری دیگه زبان فارسی رو همه جا داشته باشید. آلویز آن دیسپلی هم داره که میتونید انتخاب بکنید. توی GS2 با 2 تا تم مختلف هم میتونید آلویز آن دیسپلی داشته باشید. این بار ما حتی تفاوت باتری هم نداریم، یعنی هر دو اینا با یه استفاده معمولی حدوداً 10 روز میتونید ازشون استفاده کنید و با یه استفاده یه کمی بیشتر تقریبا 4 روز میتونید استفاده بکنید که همه این عددا رو کمتر در نظر بگیرید شما. ولی بحث اینه که شباهت کاملی حتی تو باتری داره. GS2 یه دونه گیم هم داره و میتونید باش بازی بکنید. حالا گیم همش خیلی حرفه‌ای هم نیست. یه تفاوت دیگه هم خیلی گشتیم که تو تفاوت‌ها این 2 تا ساعت ببینیم چه چیزایی رو میتونیم بیان بکنیم. اینه که GS خالی 3 تا استایل منو داره، GS2 4 تا استایل منو داره و این یکی از تفاوت‌های خیلی مهمی بود که ما پیدا کردیم. قابلیت مکالمه رو هر 2 ساعت دارن و میتونید که از اسپیکرشون به عنوان پخش کننده موزیک هم استفاده کنید. یادتون باشه که حافظه داخلی نداره، فقط اسپیکر وصل میشه و میتونه پخش بکنه. تفاوت دیگه اینه که بازم مدل پایینتر یعنی GS IPX بالاتری داره. IPX 8 رو پشتیبانی میکنه، اما GS2 IPX 7 رو پشتیبانی میکنه و در واقع اینجا بخوایم اگه خیلی موشکافانه بررسی کنیم، یه تفاوت مهم دیگه هم خودشون نشون داد، ولی بازم من میگم اینا رو خیلی جدی نگیرید. اپلیکیشن QCY رو برای همشون طبیعتا میتونیم استفاده کنیم و به خاطر اینکه ویژگی‌های کاملا یکسانی داشت، من خواستم آخرش برای همه توضیح بدم. تو قسمت واچ فیس که بریم، اینجا میتونید که هر واچ فیسی دوست دارید انتخاب بکنید و از بین این همه واچ فیسی که وجود داره، اونی که میخواد دانلود بکنی و روی ساعت داشته باشی. تو هلس مانیتورینگ میتونی مانیتورینگا رو انتخاب بکنی که 24 ساعته روشن باشه یا همون موقع اندازه‌گیری بکنه و کلا دسترسیش از اینجا قرار گرفته. تو قسمت نوتیس میتونی اینجا نوتیفیکیشن ها یا حالا نوتیس هایی که برات میاد رو روشن خاموش بکنی یا اینکه کلا غیر فعالشون بکنی. اما یه باگ عجیبی که به نظر میرسه این که خبری از ریمایندرها نیست. مثلا ریمایندر زیاد نشستن یا ریمایندر شستن دست یا ریمایندرهای دیگه که تو بقیه ساعت ها یا گجت ها کلا سلامتی وجود داره، اینجا تو اپلیکیشن خبری ازشون نیست و نمیشه پیداشون کرد که به نظرم باگ بزرگیه. توی فایند واچ که بزنید یه صدای از ساعت در میاد که میتونی ساعتتو اگه گم کردی پیدا بکنی، دیگه هم خاموش نمیشه گاهی وقتا. تو قسمت کال که برید اینجا میتونید کانتکت سیو بکنید. یه دونه امرجنسی کانتکت هم هست که تو مواقع اضطراری شاید به کارتون بیاد و یه چیز دیگه این که به عنوان ریموت هم میتونید ازش استفاده بکنید که عکس بگیره و با حرکت دادن دستتون بتونید که دکمه شاتر رو انگار زده باشید و عکس بگیرید. و قسمت واچ ستینگ که همه تنظیمات اصلی ساعت اینجاست و میتونید از اینجا تغییرشون بدید. یه دونه برگردید عقب، تو این قسمت
اگر فرمور آپدیت هم داشت حتما بزنید که ساعتتون همیشه آپدیت باشه سیستم عاملش. البته خیلی سیستم عامل حرفه‌ای و قوی و مجزایی نیست، ولی آپدیت بودن کمک میکنه که باگاش رفع بشه، سرعت خوبی داشته باشه و کندی هم نداشته باشه. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی و اینجا باید کاملا متفاوت از همه چیزی که تو ویدیو دیدید جدول مشخصات عددی یه جور دیگه ای ساعت رو بررسی کنیم. از نظر من و بر اساس تجربه من این ساعت‌ها تفاوت خیلی زیادی با همدیگه ندارن و تنها نکته‌ای که میتونه کمکتون بکنه به خرید اینه که شکل ظاهری کدوم بیشتر دوست دارید. اگر طرفدار ساعت‌های دایره‌ای هستید بین GT و GT2، اگه طرفدار ساعت مربعی هستید بین GS و GS2. دنبال این نباشید که کدوم بهتره، چه ویژگیش قوی تره، باتری اون چقدر بهتره، یا اینکه این استاندارد ضد آبش چقدر واقعا بالاتر و من میتونم خیالم راحت باشه که اگه استخر رفتم چه اتفاقی میفته. عددهایی که تو جدول مشخصات اعلام میکنن برندا توی یه سری از بازه‌های قیمتی واقعی نیست و این تنها چیزیه که من میتونم به شما بگم. باور نکنید این مشخصاتو و سعی کنید که یکم کلی‌تر نگاه کنید. کلی‌تر نگاه کردن یعنی با توجه به اینکه ساعت‌ها از نظر قیمتی خیلی نزدیک به همن، پس تفاوت‌هاشون هم زیاد نیست و باید در نظر بگیریم که تو این بازه قیمتی دقت سنسورها و عملکرد اونا با درصدی از خطا همراه هست. اینو باید بدونیم. دومین مسئله اینه که کیفیت صفحه نمایش تو همشون خوبه، جنس و متریال فریم و شکل و شمایل هم مناسبه، اما از نظر پردازنده و اپلیکیشن خیلی حرفه‌ای نیستن و متوسطن. این از ویدیو بررسی این 4 تا ساعت. وقتی برندا 50 تا 100 تا همینطوری ساعت جدید میدن تو بازار، همین میشه. نوآوری و ویژگی جدیدی نداره، ساعت شبیه به هم یه تفاوت‌های کوچیکی دارن. امیدوارم که ویدیو به دردت خورده باشه و در نهایت هم اگه قصد خرید داشتی اونیو بخر که گارانتی داره و ارزون‌تره تا هم خیالت از بابت خرابی راحت‌تر باشه، همینطوری هزینه کمتری پرداخت کرده باشی. اینطوری امیدوارم هیلاتلی هم بشی.